توی این سوال یه تیر با سطح مقطع مستطیلی به ابعاد b در d داریم که در وسط فیکس شده یا فقط اجازه دوران داره و صورت سوال میگه که نسبت ابعاد b به d رو یعنی ابعاد سطح مقطع تیر رو طوری تعیین کنید که ضریب اطمینان برای کمانش در هر دو جهتی که ممکنه این تیر کمانش بکنه برابر باشه. و بعد در انتها میگه که با در نظر گرفتن این مقادیر نیرو، طول و مدول الاسیسته و ضریب اطمینان 3 ابعاد لازم برای این تیر رو تعیین کنید. خب در ابتدا بایستی ببینیم که این تیر از هر طرف به چه شکلی کمانش میکنه و مقدار بار بحرانی کمانشش چقدر هست. اگر صفحه XZ رو در نظر بگیریم که تیر بخواد توی صفحه XZ کمانش بکنه، توی صفحه XZ این تیر به این شکل کمانش خواهد کرد که در وسط چون تکیهگاه داره، فیکس داره، در وسط تیر یک اتصال خواهد داشت و در اصل طول مؤثر مربوط به تیر میشه نصف طول کل یعنی L. اگر طول کل 2L باشه طول مؤثرش میشه L. خب برای این حالت بار بحرانی کمانش رو حساب بکنیم. پی کریتیکال توی این حالت میشود پی کریتیکال یا بار بحرانی میشه P2 ضرب در E ضرب در خب آی مومنت اینرسی. بایستی ببینیم این تیر توی این صفحه اگر بخواد توی صفحه XZ اگر بخواد کمانش بکنه در این جهت روی این در اصل مومنت اینرسی بایستی حساب بشه. پس مومنت اینرسیش میشه 1/12 D ضرب در B به توان 3. در اصل 1/12 BH3 رو به این شکل نوشتیم D ضرب در B به توان 3. خب تقسیم بر P2EI تقسیم بر L به توان 2 طول مؤثر به توان 2. خب این میشه بار بحرانی کمانش به شرط که توی صفحه XZ بخواد در اصل کمانش صورت بگیره. خب اگر من بخوام ضریب اطمینان رو برای این تیر در این حالت حساب کنم، ضریب اطمینان میشود چی؟ میشود بار بحرانی کمانش تقسیم بر باری که داره بهش وارد میشه. پس ضریب اطمینان میشه P2E DB3 تقسیم بر 12L2 ضرب در P 12L2 ضرب در P. پس بار بحرانی کمانش تقسیم بر باری که داره به قطعه وارد میشه. این مال صفحه XZ. حالا اگر بخوایم صفحه X به جای صفحه XZ صفحه YZ رو در نظر بگیریم، یعنی کمانش توی صفحه YZ اتفاق بیفته. توی صفحه YZ کمانش به این شکل اتفاق میفته، یعنی طول کامل تیر میشود طول مؤثر یعنی 2L. خب در این حالت پی کریتیکال چقدر میشه؟ پی کریتیکال میشه P2E. خب برای آی من بایستی مومنت اینرسی رو حول این محور در نظر بگیرم. در صفحه YZ مومنت اینرسی حول محور X بایستی حساب بشه. پس میشه P2E ضرب در BD2 تقسیم بر 12 1/12 BH3 ضرب در طول مؤثر که 2L هست به توان 2. این میشه بار بحرانی کمانش. و اگر ضریب اطمینان رو بخوام حساب کنم میشه P2EI P2E ضرب در P2E ضرب در I میشه BD2 12 تقسیم بر 2L. خب 2 به توان 2 میشه 4 ضرب در 12 میشه 48 تقسیم بر 48 تا L2 در P. ضریب اطمینان رو هم برای این حالت حساب کردم. حالا اگر بخوایم در هر دو وضعیت ضریب اطمینان برابر باشه، این دو تا مقدار رو بایستی با هم مساوی قرار بدیم. پس من میذارم دو تا ضریب اطمینان ها رو با هم مساوی قرار میدم. میشود P2 E ضرب در D B3. اینجا هم اینها هم توان 3 دارن، اشتباه نوشته بودیم توان 2.
توان 3 اینجا هم توان 3 در از مقایسه 1/12 بی هاش 3 ارتفاع به توان 3 هست. خب ضریب اطمینان شد P2 E D B3 تقسیم بر 12 L2 P. برای طرف دیگه هم این عبارت شد P2 E B D3 تقسیم بر 48 L2 P. خب ساده بکنیم، این P2 ها ساده میشه، E ساده میشه، 12 و 48 ساده میشه 4. L2 ها ساده میشن، P ساده میشه، این D از این طرف ساده میشه با این توان 2 میخوره و این B هم از این طرف توان 2 میخوره. خب پس نتیجه میشه چی؟ نتیجه میشه D2 مساوی با 4 تا B2. اگر رادیکال بگیریم D مساوی 2B خواهد بود. پس D یا طول بزرگ بایستی 2 برابر طول کوچولو یا عرض باشه که در اصل ضریب اطمینان برای هر دو طرف یکسان باشه. خب حالا پس نسبت ابعاد مورد نظر رو برای اینکه ضریب اطمینان از هر دو طرف یکسان باشه رو به دست آوریم. حالا در قسمت بعدی میخوایم بریم و حساب کنیم ببینیم که ابعاد اندازه با توجه به این اطلاعاتی که صورت سوال داشت و داده چقدر میشه. خب از یکی از این روابط استفاده کنیم. چون D مساوی 2B3 هست فرقی هم نمیکنه از کدوم ضریب اطمینان استفاده کنیم. از این ضریب اطمینان من استفاده میکنم. دو تا ضریب اطمینان ها برابر هستن. خب میشه FS ضریب اطمینان برابر با P2 E. به جای D میذارم 2B، پس ضرب در 2B به توان 3 میشه B به توان 4 تقسیم بر 12 تا L2 P. خب من ابعاد یا بعد B رو لازم دارم، پس B رو از این عبارت به دست میارم. B4 میشود این 12 با این 2 ساده میشه 6 میشه 6 تا ضریب اطمینان FS ضرب در L2 ضرب در P تقسیم بر P2E. این میشه مقدار B رو میشه از این رابطه به دست آورد. پس B4 میشود 6 ضرب در، خب ضریب اطمینان رو چند داریم توی صورت سوال؟ ضریب اطمینان رو 3 داریم، نیرو رو 4.4 کیلو نیوتن، L1 و مدول الاستیسیته هم 200. خب جایگذاری میکنم. ضریب اطمینان رو داشتیم 3، طول رو داشتیم 1 به توان 2، نیرو رو داریم 4.4، 10 به توان 3 بر حسب کیلو نیوتن هست که به نیوتن تبدیلش کردیم، تقسیم بر P2 ضرب در E رو هم داریم 200 گیگاپاسکال. این عبارت رو اگر حساب بکنیم مقدار B4 میشه 4.012 ضرب در 10 به توان منهای 8. خب میتونیم ریشه 4 بگیریم و مقدار B رو به دست بیاریم. اگر ریشه 4 بگیریم مقدار B میشه 14.15 ضرب در 10 به توان منهای 3 بر حسب متر. خب اگر بخوایم به میلیمتر تبدیلش بکنیم B میشود 14.15 میلیمتر و D هم 2 برابرش هست، پس D میشود 28.3 میلیمتر. این هم ابعاد و اندازه این سطح مقطع این تیر برای اینکه ضریب اطمینان و بارهای داده شده توی این رابطه‌اش صدق کنه.